آمده ای و کجا راهی هستی؟ با علایه ها نظرات گاهی شدیم جناب حکیم باشه. مقصد؟ به مقصد شهره و به جهت دیدار خیشاوندان عیار که اغلبشون مقیم جوار حضرت عبدالعظیم هست. چرا؟ خب شهره زادگاه عیار بند است. حالا مگر بلد عراق دختر قهد بود که شهره جان گرفتی؟ این روزگار چیزی که زیاد است جنس مؤنث از همه رنگ. این چند قلم دواجات را متصلن به بیمار بخورانید. این چند حب را هم صبح و ظهر و شام یکی بدهید بخورند. اما این دو فقره گرد را در آب جوشیده حل کنید، هر روز چهار وعده بدهید بخورند. این چهار افاقه خواهد. سلام علیکم. سلام. بیمار با شما چه نسبتی دارد؟ ایشون حکم بزرگ و ندیم سالیان سال بنده رو دارد. این که دواجات افاقه کند یا نه دیگر با خداست. فلحال که هر جا به جایی احوالش را بدتر از این که هست میکنن. نقلی نیست، لازم باشه چند مدتی همینجا اتراق میکنیم تا حالش به قاعده بشه. علی حال سالمند است و ضعف مفرط بنیه دارد. توصیه میکنم این روزها رو بیشتر کنارش باشی. و اما حق القدم اول بار می شود ده عباسی. ده عباسی حکیم باشی؟ میگه برای اهالی محله نسخه پیچیده. برای اون طبیبی که چهار عیال و حدود چهل اولاد دارد حق و زحمه جزافی نیست، هم شیره. بله، پس اون یکی از شهر ری گرفتی کجاست؟ این یکی که اصفهانی خشک دسته. فی امان الله. آره ببینم اونی که از شهر ری گرفتی چی چیز؟ بعدن توضیح میدم بانو. چی باقی است؟ قابش بری کجاست؟ مالی غرباقه در راه رفتن سر این سوال سود چرخاندن و گفتی احتمالی با ره گذران خلاف طب همیشه خود باشی و الا فاش می شود. روی چرخ برویم سراغ آن شیر فروش عربدکش. آی آی قابش بری کجاست؟ بودا دو پیال از این شیرات به ما بده. ای بروی چشم بفرمایی این مالی شما. بفرمایی این هم مالی شما. ممنون اخو. بخورین که شیری به این خوبی رو از سینه ننه دونم نخورده. بخورین. آی شیری داغ بدم. آی شیری داغ بدم. قابش مالی کجاست؟ مالی غرب آقا چه خبرته؟ پرده گوشمونو پاره کردی مرد؟ فیلحال که چند مشتری داری؟ بگذار پای بساطت خلوت بشود اون وقت فریاد شیرت را بزن. جنابی اخوی این تتمه قابلمه شیرو باز هر طور شده تا آخری شب بیریزم تو حلق خلق الله. نشدا باز بیریزمش تو جوقه آب. اگه شما الباقیشو میخرین بسیار خوب. همین الان لال میشم. اگر
کجا؟ نخیر آقا، ما پولمان کجا بود؟ پس شما هم زبون بدم بگیرین بذاری من کاسه نیما بکنم. آهای شیری داغه، شیری داغ دیگاز کنم، خیلی تفکه است. نه خیر، پس میخوایدی زر برای چارگاه برقصم؟ آقا این چند سکه عباسی رو که به هزار و هزار یاد به دست آوردم، یه سلسش باید بره تو جیبی نوچه های سردار و قشن میمونه چقدر؟ دو سلسش که اونم اموراتی هشت سرائل رو باز بدم. شما بودین میخندیدین و میرقصیدین. برای چی باید سلسش رو بدهی به اون مال سردار و هم؟ ای بابا، مگه شما تو این شهری سکس هارون زندگی نمی کنی؟ خام جناب ما یعنی من و رفیقم از سمتی تربیز می آیم. دیدم لحظت به ترکی می زنه دا حکمن جهتی کسبی تجارت اومده این طرف ها هم؟ بله همینطور است. آبم بار خالی می کنی، پیر زن خفه می کنی. نه بابا، انگار علی حالی چه می کرد؟ کنار یه گل صد تا خورم آب میخورد دیگه. شنیدیم که تختگاه صفوی در قیاس با دیگر ویلا جدوی دیگری دارد. آمدیم از نزدیک ببینیم. شما بوی گوش شنیدین اما بی خبرین اینجا خر داغ میکنن. حالا چه جوری؟ نچابی نچوبی چلاب چلاب چلوبی. بیشتر شهر مقصود پول ببینیم اخوی. سلطانی علی قاپو که سرش کل هم گرمی زنه و کنیزاشه، زیاد فرصتی دست بده دا، یا نقشه جنگ با اینا اونو میکشه یا حکم قتل و کور کردنی اولاد و غیر اولاد رو میده. دیگه چه خبر داره دو قدم اونورتری علی قاپو سرداروغه و نایبش فرخان چه به روزی مردم میاد؟ اصفهان که دیوانه ادالت دارد، تعرض می شود چرا به اونجا شکایت نمی برید؟ کشکی چی، مشکی چی و پشمی چی اخوی؟ سرداروغه اصفهان میر عبدالعظیم دومادی شاست، کسی جرأت نمی کنه دارز بشه. بویی ببره دا طرف زیری دوم بخرش هم برد ماچ بکنه دا، بازم از هستانی ساقتش بکنه. تا یه نوبه کلانتری شهر معترضی لفتولیسی میر عبدالعظیم سرداروغه شده است، تا خورده است کتک مالش کرد. اگر تو جای شاه بودی با اینا چی کار میکردی؟ مثل این که حالت خوش نیست اخوی، یه حرفی بگو که بگنجد. شاه اگه شاه بود که دورو بریاش از این غلطانی میکردن. کجای کاری اخوی؟ حالا تتمه شیردونو بخورین که سرد نشه. آها شیری آغز شیری شیر دارم. راستی ببخشین دا، لعنی عرضدنی شما به عوام و ناس نمیبرد. خیلی لفظی قلم حرف میزنین دا، نکنه شما نکنه اصلا گور پدر میر عبدالعظیم سرداروغه اصفهانم کرده. آها شیریه شیر قربونی آدمی چیز من من که جدن است و خیلی خوشم منه گوگوی آشیر است شیری داغ است قابش ملی کجاست؟ مالک در باقه آی بادا شیری داغ دارم شیری داغ است قابش ملی کجاست؟ مالک در باقه.
اشه این اخلی یه مگینن دوی میبسان استیرسان یلا مگینن دوی اصان یا امامی زمون میر عبدالعظیم بله قربان بر جناب ما مسلم شده که تو در مقام سردار و قباشی تختگاه ظلم و ستم را در حق رعایای اصفهان از حد گذرانده ای اگر نبود نسبت دامادی و شفاعت بعضی اکران فیلفور فرمان می دادیم بر سر دروازه شهر حلق آویزت کنند تا عبرت دیگر صاحب منصبان بشود فیل مجلس تو را از تمام مناصب عزل می کنیم علاوه مصادره کلهم اموال و اعلان فسخ دامادی تو و قطع پیوندت با دخترمون هرچه زودتر گورت را از تختگاه گم کن که دیگر نمی خواهیم رنگ رخسارت را ببینیم گت! علا حضرت عفو بفرمایی بازی روزگار در عجبم روزی که برای اعلان حکم شاه به منزل ملا صدرا رفتیم به یاد دارید پیشبینی او در فقره شما محقق شد با ما شما خسرو میرزا مسموع شدیم در دعوا با سردار و قباشی خاطی جانب رعایا را گرفتی و از این بابت متهمن ضرب و جرح این مردک هم شدی لذا از این نوبه به بعد به پاس حسن انجام وظیفه به مقام سردار و قباشی اصفهان منصوب می شوید متوجهیم عرض یک هفته به اجمعین شکایات در این فقره رسیدگی کنید و گزارشات جهت حکم کیفری به دیوان عدالت برسانید و تو مرد شیر فروش ریگی تایی جوهی نوکرادونم قربان معلوم من نشد در شیری که چند شب پیش چند پیاله به خورد ما دادی چه ماده نامیمونی بود که شب تا سحر متصل به دل پیچه بود ای کاش این بلای عظما به سر عیسی خان آمده بود گلاب برود و قبل یال روی این چاکره کشکول پاره صد من زغال به جوونیم رحم کنید قربون فسو میرزا از این مورخه به بعد این مرد شیر فروش حق فروش حتی یک پیاله شیر را هم ندارد اما به جهت عایدمندی حکم میکنیم در معاونت شما باشد من معاونت وای بی حالت اگر ایزن پشت سر ما حرف نامربوط بزنید کجاست بانو؟ جهت خریدی مایه داشت رفتیست بیرون روی خادم سیاه خبرم گردین خودم میرفتم
این چه حرفی اسم میزنی آمیرزا؟ شما ناخوش احوالین، حکیم قدغن کردیست، قدمیز قدم وردارین. وقت آقا حکم مرواری قیمتی داره که جنوبه تو شیراز دست مرحوم ابراهیم قوام دیده بودم. حیفنی به جای نوشتن و مطالعه حروم پیر زوار نرفته ای همچه من بشه. این چه حرفی اسم میزنی آمیرزا؟ شما جای پدری ما هستین. آقام اگه تونسته است تو اصفهان و قزوین اونطوری بی دغدغه غرقی درس و مطالعه بشید، به خاطری داشتن مونسی مثل شما بودست. یک تا مونس من بعد شما اینو این بچه این منزلگاه دور از وطن بانو دیگه منزل آخر من. کم روزگار پشت شاب ما کرده است. شما دیگه چرا؟ شما دیگه چرا آیه یه هست میخونی؟ بوی الرحمانم بلند شده. این مطلب دیگه دار و بردار نی عجل سنگ و آدم شیشه بر از ما هم که خروار اومده به جونم به مسخرم خارج نمیشه. امی کلسون مادر یه پیاله آب جوش فردار بودو. باز مجذوبه چوب و سکه بیسه برر جان. اون مرده؟ اون مرده چی؟ میشناسه میشه عبدالرزاق ملا صدراست. ملا؟ آره ملا صدرا شیرازی؟ آره لد نکنم خودشه. اون حکیم متعلق کجا و این آدم جلباره پوش بینه باقی. و شما دو نفر چرا نمیان؟ اینا باید از محسن بپرسی. انگار تو کسوت اون مرد غریب چهره آشنایی دیده. اونم کی؟ ملا صدرای شیرازی. نکنه همون مالایی رو میگی که شهره به کفر و بدعته؟ نخه، انگار این کشف و شودبازی ملا موسی تمومی نداره. همیشه تو خلوت شب گرفتارش میشه، الان هم تو شلوغی روز. شوخمزه دیگه بسه، بیا بریم محسن جان، حکمان طرف رو اشتباه گرفتی. بریم. نه مرادا نگیم، میشم. زید باشیم. عبدالرزاق باز چی بابا سبرر جان؟ دیگه خاطرم جمعه که خودش اشتباه نمی کنم. سب کن محسن، شما برین، ما هم بعدا به شما ملحق میشیم. خدافظ. حالا ای که پاپیش رفتن اگه ملا صدرای معروف باشه چی؟ باشی یا نباشی به ما چی مربوطه برادر؟ یعنی چی برادر؟ اون از اصفهان و کاشان بیرون نرونده که بیاد مدرسه این ولارم آلوده کنه. بریم. مطمئنم خودشه.
چه هم بار بشت گفتم این مرد صاحب کرامات هست، بیا اینم یه چشمش چشه ده هم زده غیب شد. با سخنون عزیده هست او هم از طلبه این است و شانس رو بردم که تو اینجام سرون به باد نرفته. سلام علیک یا شیخونم. علیک سلام. راحت بشه، قابل دار نیست. بفرمایی نوش جان کنی. جنابالی که ناگزیر به ترک کاشی شدید، انگار روح مطلبم با خودتو بردید. من که تو خیلی وقت دل و دماغ حضور در مجلس درس و حوزه کاشی رو نداشتم. نمیدونم چه حکمتی بود که دلم هوای قومو کرد. شاید ناخودآگاه معلوم حقیر شده بود که ایجا شما رو زیارت خواهم کرد. جای دل آزاری نیست فرزند. روزگار متصل چرخ میخوره و قوس زندگی هر کس گاه قوس سعوده گاه قوس نزول. قوم که اومدیم از شما که خودی از سین چه پهنون ناشناس و همچی بی سر صدا اومدیم، بیشترم به جهت کسالت غلیظ خادم وفادار و میرزا حبیب. انشالله هرچه زودتر شفا پیدا کنن. انشالله. حالا حالا که قصد رفتن از اینجا رو ندارین. به خودم باشه بعدم نمیاد چند مدتی اینجا اقامت کنم. خبر مسیرت بخشی به ستولا به ایولا خواد بود. نکته همین جان آقایون، علنی بشه که پامو به این شهر رو گذاشتم، جسمن بعضی علمای اینجا که به علمای مخالف بنده تو تختگاه مراوده و مکاتبه دارن برام شفته میشن. اون وقت روز از نو روزی از نو. فلزو معقوله که ایام سکونت و ایولا رو ناشناس بمونم و در خلوت اقامت اگه خدا بخواد تحریر چند تا کتابو که ناتموم گذاشتم به پایون ببره. انشالله. حتم داشته باشین کسی از زبان ما دو نفر چیزی نمیشنوه. هر کم و کسری هم داشتین مقدر میشیم اگه جهت رفش ما رو خبر نکنین. ممنونم فرزند. جوی انکار نیست دیدار با یکی دوتا هم زبون مثل شما تو ای واولوی قریبی دلشادون میکنه. ضمناً اگه هر روز ساعتی که شما وقت داشتید جهت پاسخگویی به موزلات عدیده معرفتی ما رو پذیرا باشید دیگه نور علا نور خواد شد. ایشالله شربتتون رو میل کنین. بسه دونه دیگه، چه دونه میخندید؟ چه خودم گفتم اشتباه کردم. این کشف شد بازی ملا محسن آخرون هم یه کار دستش بده. تو امروز متوهم دیدن ملا صدرا در بازارچه گم شده بود. روزای دیگر ای بسا ابن عربی و ابن سینا رو هم رویت کنه. بابا حق با شماست برادرها. شبی بودن اون مرد عامی به ملا صدرای شیرازی بد جوری منو به اشتباه انداخت والله. شاید هم اشتباه نکرده باشی محسن. صدرای شیرازی جوری در مرز لعن و تکفیره که چندون بعید نیست در کسوت ناشناس پا به ای ولا او ولا بگذاره. اون عامی مادر مرده که ما امروز پا پیش رفتیم کجا؟ ملا صدرا کجا؟ طرف تعقیبی سلمونی دورگردی بود که دندونه کرم خوردن میکشید. خب دیگه برادران بهتر مباحثه مربوط به درس امروزمون رو پی بگیریم. بسم الله.
چیزی میخواین برادون بیارم؟ دستمو درد نکنه بانو. باعث زحمت شدم بانو. شما اینجا چیکار میکنی؟ مادر، حالی میرزا خوب نیست؟ نه خیلی مادر، بهتره شما برید بخوابید. بارکل آخه خوابمون نمیاد. منم همینطور. به چای گرگا، به چای روبام تو این بی وقتی خوابیدم، چه برسد به چای آدمیزا. امی کلثوم مادر، ببر بخوابونشون. بریم بچه‌ها، بیاین. ای کاش موقع دیدن ایشو تو بازارچه در جمع رفقا اشاره به این مسئله نمی کردم. تو چه خبر داشتی مسلمان که ایشان مایلن ناشناخته و پنهانی تو این شهر اقامت کنن؟ ببین امیون رفقا، به گمونم این آقا رضیه اصل شرف ما رو باور نکرد. حضور مولا صدرا در قم، اونم وقتی که گروهی از محدثین اینجا اخباری مشربن و حتی با اصولین متشرع سر ستیزه غلیظ دارن، به حدی نممکن به نظر میاد که یقین کن حرف ما رو باور کرد. خدا کنه همینطور باشه. شب زیبایی است. خسته نباشین آقا. ممنونم بانو. کار نگارش و تفسیر آیت الکرسی ختم به خیر شد. لاهی شکر. حالت خوبه سارا؟ حال میرزا حبیب چطور؟ خوب نیست آقا، خوب نیست. کار تفسیر آیت الکرسی شما تموم شد. زبونم لال، انگار شام وجودی این پیر مردم در حالی تموم شده است. از دمی غروبی تا همین بی وقتی مدام شما رو طلب میکند. بس چرا زودتر نگفتی؟ گفته بوده این تا وقت سحر کسی مزاحم دونش. ای فقرو توفیر داره سارا.
قبل الله. منم داره تموم میشه، او طرف رابعه و سعید ابراهیم قوام و فاطمه بانو انتظار ما میکشم. دوست دارم زیاد چشم انتظارشون بذارم. آقا چون من از بابت شما هیچ نگرانی ندارم، به چشم ظاهر در معرض هزار جور بلا و خطرین، اما زبون باطل میگه شما نظر کرده این آقا این دارم تا وقتی که بر درخت معرفت این شاخی ستبر بار برگ و بار نشستین هیچ زخم و گزند به شما اصابت نمی کنه. آه ما با هم دیگه تعبیر شروع کردیم، اما گویا تبدیل من در حال تموم شدنه. قربت من هم تموم شد، اومدم رابه. من تنها گذاشتی میرسا، انا لله و انا الیه راجعون. دلم میسوزه سارا، از این که هیچ وقت فرصت نکردم تا به تفصیل بهش بگم چه جای تو قلبم داشت. پدرم که مرد تو دیار غربت در غیاب مادر، برای من هم پدر بود هم مادر. یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیة مرضیة. بنابر خدا از قربت زندگی یک به یک یاران زمن بگریختند، رشته پیوند ها بگسیختند، غمگساران من از من می رهند، همدمان من به من نامحرمند. دل گرفت از فرقت یار و وطن، تا به کی بتوان به محنت زیستن.
دیده را بیروی یاران نور نه، سینه را بیمه گساران شور نه. به گوش خودم شنیدم آقا، تو خفا وارد شهر شده و در محله منزل گرفته. اگر این خبر صحت داشته باشد، من قبل اینکه فتنه ای از ناحیت او برخیزد باید اقدام کرد. فلحال که به قول این طلبه جوون بی سر و صدا تو خونه ساکن شده، فلزا تا وقتی که از وی مفسده ای صادر نشده جای نگرانی نیست. فرمایش شما متین، اما دایی گمان نمی برام حضور این آقا عاقبت خوشی داشته باشه. فلحال که کی دو طلبه جوان و شیفته خودش کرده، پس آن فردا خدا می دانه چه تعداد دیگه ایره. جنابان حتما مطلعند که ای آقا حکم حکومتی ورود به محدوده شهری رو نقض کرده. ایگلر بگی قوم با خبر شود حسابش پاک است. خوبه که علل اجاله پای حکومت رو به این معرکه باز نکنید. خاصه اینجا کم نیستن از علمای اصولی مسلک حامی او که به حد کافی بین ما و اونا شکرابه. بفهمن جهت تردین ملا به عمال حکومتی متوسل شدیم، همینو پیرن عثمون میکنن و کار مناقشی بین اخباریون و اصولیون یحتمل والا میگیره. خب پس تکلیف چیه؟ میفرمایی دست رو دست بذاریم؟ این ملا آرام و بی سر و صدا به این شهر اومده، بهتر که از طرف ما هم بی سر و صدا کسی فرستاده بشه تا از ایشون بخواد من قبل بروز هر قال و مرافعه قومو ترک کنه. کجا فهمیدم؟ ما که لب علب نجوم بوندیم. شاید کسی فالگوش صحبت من تو بوده یا یواشکی پاپه ما اومده و رد خونه رو پیدا کرده. چی بگم والا؟ شما دوتا چرا دلنگ پا موندین؟ بفرمایین بشینین. جناب صدرا، اونا از شما چی میخواستن؟ اما که تو اصفهان و کاشون ازم خواستن. قصور از ما بوده، اگه کمی محتاط‌تر بودیم این واقعه پیش آمد نمی کرد. خودتون سرزنش نکنیم، من که به خواست خودم پا به اینجا نگذاشتم. علت اولی بیماری میرزا حبیب بود که رفت به رحمت خدا. حالام که چیزی عوض نشده. فرض بگیر این چند روزی و توی یه کاروانسرای میون راه بودیم و فلحال هم قصد کاروانسرای دیگه یاد داریم.
جناب صدرا، اگه عده‌ای از علمای اخباری مسلک خواهان رفتن شامان، اما تو ولای قم متشرعین اصولی مشرب همچی کم نیستن. ما میتونیم جهت حمایت از شما به اونا متوسل شیم. این مرافعه از معدوده مناقشه گروهی که به لغو و خطا میپندارن من ملا صدرا با فقه و فقاهت و علم الحدیث سر عناد دارم فراتر رفته فرزندان. پای حکم جرار حکومتی در میونه. معقول تا موضوع بیش از یافتابی نشده بهتره که رخت سفر ببندم. جناب صدرا، اگه رخصت بفرمایید ما میتونیم. رخصت بفرمایید ما هم با شما همراه میشویم. با قول ما شیرازی ها هاتون هاتون ها درد سر برای خودتون درست نکنین. ملا صدرا یعنی آوارگی. حیف شما جوانای فهم نیست که تو سن و سال شباب محکوم به همچی مکافاتی بشین. اما میگه حضرت استاد، خود شما تو جلسه قبلی نمیگفتین که در راه منزل لیلی که خطرهاست در آن شرط اول قدم آن است که مجنون باشی. حتی اگه ما رو لایق هم کاروانی نبینین، ما خودمون قافله دو نفره میسازیم و عقب کاروان شما را میافتیم. فردا صبح علی طلوع حرکت میکنی. خیلی ممنون. ممنون استاد. صبر کن. بله استاد. بله استاد. شما دوتا رو که یکیتون متمایل به فلسفه و علوم عقلیه و اون یکی دیگه راقب به حکمت شهودی و علوم نقلی با خودم همراه میکنم تا اگه دیگرون به صف یا عمد فراموش کردن لااقل خودم فراموش نکنم که معرفت عقلی هموقت برام اجر قرب داره که معرفت شهودی و نقلی. هر دمش با من دل سوخته لطفی دگر است. اسباب اساسیه سفر را بخچه بندی کردم، فقط مونده است این کتابای شما. خسته نباشی بانو. ممنونم. موافق باشه این خروس خون من قبلی سفر سری به مزاری میرزا حبیب بزنیم، فاتحه بخونیم. با نبودن او خدا بیامرز که حبیب قافله ما بود، طی این راهی نامعلوم دشوارتر میشد. خدا حبیبی از ما گرفت و دوتا حبیب دیگه عطا کرد. او دو جوان؟ مردانی قافله که بیشتر باشین کاروان خیالی جمع‌تر جلو میرد. شما میتونید تو هر منزلگاه با اونا گرم بحثی طلبگی بشین. ای کاش کمی دیرتر از اینجا بیرونمون میگردم. مشغول نگارش رنجنومه شده بودم تحت عنوان رساله سه اصل. اما حالا چی؟ نوشتنم بخشی از زندگی شماست. زندگی چه تو سفر چه تو حضر با یه جریان داشته باشد. میونه هر اون چه خداوند به من عطا کرده سارا، تو گل سرسبد هدایاش هستی. باشه،
رساله سه اصل و سوار بر پشت شطورم که شده می نویسم. از دفن زهره را